حکومت افغانستان تلاش دارد تا برای آغاز گفتگوهای صلح همکاری سعودی و قطر را جلب کند. مشاور شورای امنیت ملی افغانستان میگوید که کار مشترک آمریکا، عربستان سعودی و قطر در روند صلح سودمند است. آقای اتمر همچنان تاکید می‌ورزد که در مورد تحرکات داعش در افغانستان با ایران و روسیه اطمینان داده‌اند. متن کامل گزارش. حدود یک ماه پیش نشست روند کابل برای دریافت رای حل صلح برگزار شد. در این نشست حکومت افغانستان بسته پیشنهادی صلح را برای طالبان اعلام کرد، اما تاکنون گروه طالبان هیچ پاسخ رسمی به فراخوان صلح ندادند. حنیف اتمر مشاور امنیت ملی در جریان سفر به آمریکا میگوید تلاش‌ها ادامه دارد تا در کار مشترک با عربستان سعودی، قطر و آمریکا راهی برای آغاز روند صلح و گفتگو با مخالفان نظامی افغانستان دریافت کنند. جناب اتمر، هدف سفرتان این بار به واشنگتن چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مسئله اول همکاری دو جانبه بین ایالات متحده آمریکا و افغانستان است، مخصوصاً در رابطه با صلح و امنیت و همکاری های اقتصادی. و مسئله دوم کار مشترک با ایالات متحده آمریکا و عربستان سعودی و امارات تا به این ترتیب بتانیم در مورد صلح و همکاری های منطقوی یک میکانیزم نو همکاری ها را ایجاد بکنیم. همزمان اتهام های وجود دارد که ایران و روسیه برای کاهش فعالیت داعش در افغانستان از گروه طالبان حمایت می کند تا این گروه نتواند فعالیت های تخریبیش را در این دو کشور سازماندهی کند. در این حال مشاور امنیت ملی افغانستان می گوید که به ایران و روسیه در مورد فعالیت های داعش اطمینان دادند. ما صحبت های را با دوستان ایرانی خود و روسا داشتیم. نگرانی های خود با اونا در میان گذاشتیم. اونا هم طبعا نگرانی هایی داشتن با ما در میان گذاشتن. ما گفتیم بیاین که از آوازه ها و از اتهامات و اینا بگذاریم و مستقیما برویم به بررسی شواهد و مدارک. شواهد و مدارکی که در اختیار دولت افغانستان است ایره ما در اختیار از اونا میگذاریم که یک صحبت صادقانه را روی مبارزه با تروریسم و ضرورت صلح و مصالحه در افغانستان داشته باشیم. هر دو کشور هنوز هم ما دوستان خوب افغانستان میدانیم. در مسائلی که اتفاق نظر داریم میخواییم با هم یک جای کار کنیم، مخصوصا در رابطه با صلح. در مسائلی که اتفاق نظر نداریم و تفاوت نظر بین ما و اونا پیدا شده، میخواییم او را دوستانه و صادقانه با هم در میان گذاشته و حل کنیم. گفته می شود که در حال حاضر حکومت از تلاش های صلح جویانه خسته به نظر می رسد. روز دوشنبه و سه‌شنبه همین هفته نشست تاشکند برگزار خواهد شد با اجندای صلح و امنیت برای افغانستان و بررسی نتیجه نشست صلح روند کابل. در این نشست افغانستان، برخی کشورهای منطقه و جهان و نیز سازمان ملل متحد اشتراک خواهد کرد. نظیر عظیم کریمی، خبرنگار آزاد، مؤسسه صلح، واشنگتن دی سی.